Poster tu la tu, poster tu, ay! Ay! Kiyo, Arşida. حسابی هی حسابی خبر دو بیا صبر کن بریم بیا بالا تو نکنه دو بر نبو ببر بیا وای نره یا ابا بیا وای برگرد بیا یا خاکو بیا وای نره تا بره نره دنبالش تا بره پیداش کنیم یه جای امنی پیداش کنیم خانم یه تریس اون شوی این سراغه یعنی هم صبح زی بریسیم با اصله با همه چی بین سراغش تازی بریم تازی تون بدو کاملا سعی کن تا یه دوربینی بوم منم حسش یا نه تا بیان جلو یه دوربینی بوم بیا قشنگ ثابتش کنم صداش یا ابد پس
هی کنی بیار ها. وای تفاهم باش تا بترس. حتما برد از این ور نه. صبر کن. حواس تو تمام میام. حواس تو کن. چقدر برد بسازیم. بیار. و آش دارم حتما پیدا کنیم. یا کمک ما گوشی داخل هست. یه لحظه گوش نمیگه. تا بیا فیلم قد نکن. گوش نمیگم. فیلم قد نکن. بگه بر همین بایام همین رو بور. غارش هم بالا. علی جای خطرناکه. وای خیلی جایی که نتایم. بیا بالا. یا اوما تفاهم. یو سورو دوباره اومد. وای علی وای نزن یه جایی اون که دومینه زخمشو نکنه. بونشو که برای ور همینه یعنی تا موقع کردنی کوی کردیم. وای کورو نه رفتون نیست شو خطرناکی دونه هیچ که دومه نبو. خدا اتفاقی میزنم نمی صخره. نمی گرا یکی دو تا بوین بزن مثلا یکی بزن ترس. بیاد از بامو این خیلی خاکه. دوربینه بگه
تو این نیام بزن سر چقدر کو کرده دوربینه بگی قطعش نکن لباس من خینخینیه آرشیدا فرار کرده یه رای خروج داشته آرشیدا نه وای در رای نداره خطرناکه نه سورین بسیار خیلی مواظبونو ولی یه جوری و ضربه بگوی که نارانه بود ما داخل مسیر یه چوپان رو پیدا کردیم آدرس ای قاره بمونده احتمالی که داخل ای قار بویه آروم سب تا ببین سب کن و بالا ایبینی بالا فراری کن از بالا از بالا سیدی چقدر حتما جا کسی زندگی کنه بیا بزن اشکاف بالا اینو بگردین ایریش کنی بالا ها بره بالا بگرد بالا ها یو کمو دو Hey! Come on! Kom on, verschijn Koen, verschijn! Verschijn! بدو بیا فشای تیر باش تیر بو بیا منیش خبره بالا ها بپاش باشه بزنش یورتر بیا کامان بیا کامان بدو بپایین خاک کنه برین داخل خاک کنه کامان خاک کنه بره بالا علی بره بالا خاک کنه بره پنیو بالا بره داخل یا خب همون باز تا بره داخل نه سب کتاب نه همه خواست برای برد بیاره خبرت کنه یکی کاملا همه خواست برای سنگ بیاره از او بره بالاش بیو
کوی کنه مواظب اوه چقدر ترسناکه میخواه کوی کنه بپا علی کامل داخل وای چیا Yo diyor elim ağzı bu. Böyle bir. آرشیدا شو زدك نه خیلی باستیونه نیستی یه چی دار؟ آرشیدا ساکت هیچی شکنی؟ نی برای همون بالا سب بعضی بریم فرینو دیگر دیدم این
بازی بوین نیست سب کن وای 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 یو اول بالا سرمونه صاف بالا سرمونه دوره سلام سلام یه چی عجیبی نمیمه همین کوه ورا سجل هفلیده کردن من چیزی نمیدونم من کوه قسمتیش کوه قسمت این مسیدیم تو بالا او رن این برو من نیامیسی سیل دینش رن سجل رن بله رفتی بالا ها رفتیم بالا زپش رو ببرم بیا ببرم بالا این سایگرم با مویان بله بله یا یا جای اروزیه شکارتی بوده شکارتی منیش دیرنش بدوین بگیرنیش
برای بالا سری ای ورشه بگیرین. نره کام آواز علی نره ها نره بپا علی از ورش نجات از ورش خامر داخل لونش خامر داخل چالش بدون تا زنده بگیرمش بیا بالا شکار توی آروم صبر تا بیام صبر کنی تا بیام خیلی ته داره رای مخفی داره ورش بین بچه یکی کن بیا یا اول بابا کوره یه راه داره ورا بپار نزا وای یا اول فصل سرکه مرا نره وای یا اول فصل یه راه داشت وای سب کن هلاک کن برو شکار چین نره دومه صداش نیا نه سب کن کامران یه فشنگی بود یه تیری بود یه تفنگی بود ها یه تفنگی بود سب کن صداش نه سب کن فقط یه فشنگی بود تا فرار کن ها ایرا واپسه من گفتم بیا با کامران خوشای دنبال شیر برای داخل برشتنی دومنی بالا بیا صدای آروم کنه کجا دوباره برون سرش صبر ها دیمش صبر کن بتا بیادم به تیرسه نه ایراد بشنش
اوه چندیه چی داری بابا تفنگه ما بکن تفنگه بگیر رو تفنگه بگیر زنه زیش بگیرش اومد کمه بچه بگیرش تناب داخل تناب زخمیه بپا زخمی بگیر برا بگیر نسیم زخمیه خب میرم بچه بیگم حواست بود مسلم عادی مسلم بیاین زایمیش دیمیش بدون زخمیه بیاین ایوال بدو اینا تفنگ تمام کن استقارش منیش تمام ازی برم مسلم بدو با تفاهم کام چی کردی مسلم تو بکن تفاهم با تفاهم بزن مستقیم بزن داره بزنش سب تا بیام سب کن شواس کامم بود مسلم بزنش بیا جلو میترسم مواظب پاک کن مواظب را کوی کنه انا کوی بدو چه ردخین شبیه ردخین مسلم بزن ها نزنش Sei tirar. بزن ها نزنی های مواظب بود
مواظب بودیم مواظب. ببر نی تو از بالا بین کنه کنه حواس تو بومرم سب کنی تا بیم سب تا به چل بیام سب من دوبیم بو بچه خوب گرم نکن نه مواظب بود بچه رنگ کوی نی از دور بیا آه بالا میگرد یه چی بوتایی نخشه چل یه چی پایو گرد یه چی سیه نخشه خیلی مشکوکه ها کل همین را بی اوه چند خین داره بچه احتمال داره داخل نبویه بریم مواظب بود خیلی حواس بزن خیلی حواس بزن رد خین دوباره رد خین برای اینجا با هم فاصله بگیریم تمام میان سب کنید چه مواظب بود سب کوره مواظب بود سب کن رد خین نبینین چه بفک چه اومن وای برین وای سب نه tak to jest coś nie będę sobie. Jo, awal pas. Awal pas. وای ندت سنه موجودیه بچه وای چه اومد رفتین رو؟ بالا هم رفتن بالش خیلی کنه در ناچه خدا یا کش نمیرو وای چلیه ده اعصاب یه زخمیه مسلم کاما ایلا او قارا رو سیکن میبینیش؟ چه خیلی مشکوکه بچه یو آبا چه قلبم واسه سنیو حیوانی چه یه بولدزره ولی زخمی اصلا بشین چل بپای یای وای
نره اوکی با بعد یه روز ده بیم بچه رفتن ها بعد یه روز ده با چند نفر بیم با مامور جلبیه خطرناکه اینا باید بواندیم دارو بیوشی چیزی بزنیمش موضوع خیلی خطرناک می‌مونه نمی‌تونی نه دن آخر این گاید نکنم ده شو بو فکر کنم نی بو فیلم بگیره حالا انشالله استوبیه